الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امیدوارم لحظاتون پر از خیر و برکت باشه. و اما موضوعی که ما در هفته گذشته شروع کرده بودیم در مورد محرمات صحبت کردیم. اون حرام هایی که اسلام اونها رو بیان کرده و گفته اینها حرام هستند کدومن و شناختن اینها چه اهمیتی داره و چه تأثیری داره جاهل بودن به اینها. صحبتایی رو کردیم. ما هفته گذشته باز همین مطلب رو داشتیم. در هفته گذشته در مورد شرک صحبت کردیم به عنوان بزرگترین گناهی که انسان مرتکب میشه و بزرگترین حرامی که انسان مرتکب اون خواهد شد. یا شرک اصغر هست و یا اکبر. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ محمد رسول هاشمی هستند. عرض سلام دارم خدمت. علیکم السلام شیخ. سلام علیکم با بینندگان میفرمایید. بله، بسم الله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. ما بعد، منم خدمت شما آقای زهرابی و خدمت تمام بینندگان شبکه شارجه عرض ادب و احترام دارم و خداوند توفیق بده که بتونیم حق مطلب رو ادا کنیم. بسیار عالی. در هفته گذشته در مورد شرک صحبت کردیم به عنوان بزرگترین حرام، اولین حرام که راهگشای بقیه حرام های دیگه هم هست، به اضافه اینکه اگه از انسان از این دست بکشه بقیه گناهان دیگه آسونه. خداوند بقیه رو میبخشه ولی شرک رو نمیبخشه. بیام سراغ یه چیزی دیگری که مرتبط به شرک، مرتبط به شرک و کفره و اون هم سحر. درباره سحر برامون صحبت بکنید که به عنوان حرام بعدی که جزو محرمات بزرگ هست. بله. یکی از خطرناکترین اموری که بعد از شرک به خداوند هست، چون در اون یک نوع شرک عظیمی هست، سحر هست و در حدیث هم چنین ذکر شده اجتنبوا السبع الموبقات که پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید از 7 چیز مهلک و کشنده خودداری کنید و دوری بجویید. اولی میگه الاشراک بالله یا الشرک بالله. بله. بعد میگه السحر. در مرتبه دوم بعد از شرک به خداوند سحر اومده. سحر و جادو. سحر و جادو یکی از مسائل بسیار خطرناکی است که از زمانهای بسیار قدیم وجود داشته و بوده و در اسلام هم باز هست و امروزه در قرن 21 خیلی رواج زیاد پیدا کرده و در بین مسلمانان و در جامعه به شکل عام. بله. حالا من اونطور که از آمار شنیدم حدود سالی بکنم میگو 20 میلیارد دلار شاید هزینه میشه برای سحر و جادو. مبلغ خیلی بالایی. خیلی بالاست. در کل کشورهای اسلامی 20 میلیارد دلار هزینه میشه برای سالانه. این تنها چیزی که آمارشون میدونن. بله. و الا اونی که نمیدونن خیلی بیشتر. خیلی بیشتره. اینقدر این امر الان رواج پیدا کرده که خدای نکرده یعنی انسان‌ها دیگه هیچ توجهی به خداوند ندارند و با کوچکترین مشکلات، با کوچکترین گرفتاری‌هایی که براشون پیش میاد متوسل میشن به شیادان و دجالان. امروزه ما میبینیم در همون مواقع تواصل اجتماعی می‌نویسه شیخ روحانی. خیلی از این مسائل من دیدم. شیخ روحانی برای مثلا ازدواج، برای کارهای موفق بشی، برای نفهم هر مشکلی که داری می نویسه تضمینی 100%. بله. تضمینی 100%. اون بار تقریبا چند وقت پیش که اومد پیش من و گفت که شیخ من میخوام ازدواج بکنم. دخترخوانیم بود و ازدواج صورت نمیگیره تا لحظه آخر میشه یا از طرف من به هم میخوره یا از طرف اونا. بله. میگه یکی با من تماس گرفته و گفته که من میتونم مشکلی تو رو حل بکنم. این شما سحر شدید و قرین شما رو بستن و به همین خاطر حالا نگاه کنید دجال بازی چطوری، یعنی چگونه یعنی با عقل مردم بازی میکنن. قرین شما رو بستن و به همین خاطر شما ازدواجت ناموفق میشه. شما این مبلغ رو واریز بکنید به حساب من
من این سحر قرین شما رو باطل میکنم. بله. گفت آقا چقدر از شما خواست؟ گفت که 2000 درم طلب کرده. 2000 درم. خب میگه من بهش گفتم که خب تضمینی است. چطوری؟ میگه نه تضمین میدم. گفت نه من 1000 درمش الان میدم، 1000 درم بعداً میدم. گفتم خواهر عزیز این شرک به خداوند، شما توجه به اینا نکنید. نه میگه من الان 10 بار 15 بار شده اینطوری هی به هم خورده ازدواجم، مجبورم این کارو بکنم. گفتم مجبور نیستید، متوسل بشید به خداوند، به قرآن، به آیات. دیگه این گونه یعنی انسان ها رو شستشوی مغز بله. خب مردم هم دنبال این هستن که یک راه حل آسانی براشون پیدا بشه. یکی بهشون میگه که بله من کارتو حل میکنم، اون فکر میکنه خب دیگه اینجوری میشه و پناه میبرن به سحر. حالا این خیلی مبلغ کمی گفته، مبالغ زیادی هست. یک بار من یه خانمی میگفت که مشکلات تو خونه‌مون بود، من یکی رو آوردیم گفت که خونه شما سحر و جادو شده، شما 15000 درم بدید من باطل میکنم. میگه با 1000 چونه و خواهش التماس به 10000 درم توافق رسیدیم. میگه اومد و یک بشقابی گذاشته آب توش کرد و یک پارچه روش داد و هی مشتی اذکار و اوراد خودش خوند و اینا، دیدیم هی آب جوش میخوره، هی چیزایی میاد توش. این دجال بازی نگاه کنید، با توسل جستن به جنیان و ساحران و شیاطین چیزایی رو میارن تو آب میندازن که به خیال شما بگه ها حالا این سحر شما باطل شده. یک ماه 2 ماه ممکنه مشکل شما یه خورده سکون پیدا میکنه، جنیان اذیتت نمیکنه، دوباره بعد شروع میشه که دوباره شما متوسل بشید به اونا. نگاه کنید دغل بازی و دجال بازی و شعبده یعنی کردن و بله. گول زدن به مردم چگونه است. میگه نه من رفتم 1-2 ماه خیلی خوب شد. خب 2-3 ماه این خواسته که جنیان ساکت بشن، چیزی نگن، دوباره از اونجا درخواست میکنه بله یارو برید دوباره اذیت کنید تا شما متوسل بشید به همینا. چرا انسان یعنی به خدا متوسل نشه؟ خدایی که حی و حاضر است و انسان هر چی بخوای خداوند مشکل تو حل میکنه. وقتی خدا میگه قال ربکم ادعونی استجب لکم. در مورد خود سحر، این که سحر تا چه اندازه‌ای واقعیت داره، آیا خیال، آیا حد ضرر و زیان سحر و روش باطل شدن اون و اعتقاد به ساحر چه حکمی داره، اینا رو برامون بگید. و اصلا حکم این که کسی باور داشته باشه ساحر یا بره پیش ساحر حکمش چیه؟ بله. امروز مسئله خطرناکی که هست، حتی از بعضی از اهل علم و اهل دین ما ببینید که بگن که اینها خیال است، اینها تصورات باطل هست. این خیلی خطرناکه این حرف زدن، چون داره انکار میکنه آیات الهی رو در مورد وجود سحر. بله. خداوند در قرآن کریم در آیات چندین آیات ذکر کرده. اولا در سوره بقره واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان و ما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. بله. به خاطر چی؟ دارن سحر رو تعلیم میدن، آموزش میدن. در جای دیگر خداوند میفرمایند که ولا یفلح الساحر حیث اتى، یعنی انسان ساحر هرگز رستگار نمیشه. بله. در جای دیگری خداوند وقتی که در مورد ربا صحبت میکنه، وقتی که در فردای قیامت میشه که افرادی که رباخوار هستند مانند یعنی افرادی که جن زده هستند تلو تلو میخورن، اینطوری محشور میشن. خب اینها آیاتی است که یعنی 100% یقینی است و خداوند ذکر کرده در مورد وجود سحر و ما بگیم حالا اینا خیال است، اینا حقیقت نیست. خداوند در قرآن کریم میفرماند که یفرقون به بین المرء و زوجه، به وسیله سحر بین زن و شوهر جدایی میندازند. چطوری ما بگیم نه اینا واقعیت نداره؟ پس سحر یک واقعیت تلخی است که در زندگی روزمره مردم امروزه وجود داره. بله. و هر انسان مسلمانی باید انکار بکنه، در ایمان او شک وجود داره، باید تجدید نظر بکنه در ایمانش، چون داره آیات الهی رو انکار میکنه. پس سحر یک واقعیت است. هیچ مؤمنی آیات قرآن رو نمیخواد انکار کنه. شاید قصد انکار آیات همین این جزء همون تعویل میکنن. همین تعویل درست نیست شیخ. مثلا همین یه تعویل باطل. یه تعویل باطل است. تعویل باطل است که
مثلا میگه من اصلا اینا رو باور ندارم. نه شیخ، خیلی خطرناک است شیخ. مثلا تو بگی اصلا من اینا رو اصلا باور ندارم. یعنی چی؟ یعنی شما دارید اصلا آیات الهی رو دیگه انکار میکنید وقتی میگه من اصلا باور ندارم. اینی که انسان بگه مثلا ممکنه اینطوری باشه چیزی دیگری است، ولی اینکه شما نهایتا اصلا رد بکنید، اصلا من بگه به هیچ عنوان قبول ندارم اینا رو. قبول نکردن یعنی چی؟ رد کردن اون دیگه. بله. انسان رد بکنه. در خود این که باور داشتن سحر، ما داریم در مورد این که خود سحر یک گناه بسیار بزرگه، بلکه کفره. بله. بله بفرمایید. در مورد رفتن نزد این گونه افراد، باور داشتنشون رو ابتدا. بله. اولا که ما اینها رو باور بکنیم، به قدرات اینها مثلا توجه بکنیم. ما 2 حدیث داریم که یعنی خطرات این امر رو بیان میکنه، نزد ساحران رفتن. میگه پیامبر صلی الله علیه و آله در یک حدیث میفرماید من اتی عرافا او کاهنا فسأله عن شیء لم تقبل له صلاة 40 یوم. کسی که نزد رمال، پیشگوی، غیبگوی بره و از او در مورد چیزی فقط سوال بکنه، 40 روز نمازش پذیرفته نمیشه. یه خطورت موضوع بیان میکنه رسول الله صلی الله علیه و آله. 40 روز به مجردی فقط شما سوال بکنید، 40 روز نماز شما پذیرفته نمیشه. در حدیث دیگر رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماند که من اتی عرافا او کاهنا فصدقه بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد. این اصلا انسان رو از دین خارج میکنه. کسی که نزد رمال، غیبگوی یا پیشگوی بره و گفته های او رو تصدیق بکنه، به درستی که بر اون چی بر رسول الله صلی الله علیه و آله نازل شده کفر ورزیده. تصدیق کردنش به معنی اینه که بگی این ساحر غیب میدانه. بله. چون غیب رو فقط خداوند میدانه. نگاه کنید در مورد شیخ، در مورد یعنی اون چیزی که یعنی زیر مجموعه سحر است. سحر، غیبگویی، پیشگویی، طالبینی، فال گرفتن، اینها همه زیر مجموعه همون سحر و جادو میاد. انسان مثلا خانمی میاد، حالا امروزه رسم زیاد شده توی ایران، تو هر جا مثلا تو خیابون نشستن، بیا فالتو بگیرم، طالبینی کنم، آینده تو خبر بدم، یا فال فنجان، فال قهوه، فال فنجان، فال نفهم، فال حافظ بگیرم، فال نفهم. حتی الان شده فال قرآن میگه. مثلا بعضی به من زنگ میزنن شیخ برای من استخاره قرآن بگیر. گفتم استخاره قرآن چیه؟ نه با قرآن برای من استخاره کن. گفتم استخاره خواهر عزیز یا برادر عزیز، استخاره این نیست که من تو صفحه قرآن رو باز بکنم و ببینم. حالا مثلا در ایران رسم شده قرآن رو باز میکنه نوشته خوب بد، خوب بد. ما قرآن به خوب بد داریم مگه؟ قرآن همش خوبه. این خیلی بده که مثلا یه صفحهش نوشته خوبه نوشته بد. مثلا باز میکنه فال بینی میکنه، میگه اگر صفحه خوبش اومد میگه خوبه، فالت خوب اومده. بعد اومد نه فالت بده. یا مثلا بعضی هستن که مثلا میخواد بره سفر یا میخواد کار تجاری انجام بده، تا اگر مشکلی پیش اومد یا یک اتفاقی افتاد، یه پرنده اومد سر راهش یا یک فرد نابینا اومد، میگه نه این فال، یا عطسه کرد میگه نه این گفته صبر کن. صبر چی کن؟ برمیگردیم، توقفی میکنیم، برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقفی میکنیم و برمیگردیم رسید. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به موضوع سحر به عنوان گناه بزرگی که بعد از شرک وجود داره. در مورد گناه سحر فرمودی کسی که نزد کاهنی یا ساحری یا فالگیری بره و اون رو تصدیق کنه کفر ورزیده است. پیامبر فرمود فقط کفر بما انزل علی محمد، کافر شده با اون چیزی که به محمد نازل شده. و مقصود این هست که کسی که میره پیش کاهنی و اون کاهنی از غیبی حرفی بهش میزنه یا اون ساحر از غیبی حرفی میزنه که غیبه، کسی نباید بدونه، ولی اون داره میگه، یعنی میگه من غیب رو میدونم. و این مخالف اون آیه است که خداوند فرمود در قرآن کریم ولا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله. هیچ کسی در آسمان و زمین غیب نمیدونه به جز خداوند. حتی ملائکه، حتی جن، حتی همه اینها هیچ کدوم غیب نمیدونن مگر هر کدوم در حدودی که خداوند براشون تعیین کرده و اجازه داده. بله. خب امروزه
باز یک مسائلی که خیلی اتفاق میفته بله. و افراد یعنی واقعا دیگه خداوند رو فراموش کردن. یعنی الان قرن 21 قرن علم و دانش و آگاهی است، ولی مردم دیگه یعنی واقعا در جهالت و یعنی نادانی دارن انگار بسد. یعنی قرن یا جهل قرن 21 همیشه جهل بوده. بله. ولی خب جهلی قرن بیشتر از همیشه. بیشتر از همیشه یعنی الان هست که مردم با کوچکترین چیز متوسل میشن به این دجالان و این حالا به سطحی رسیده که حتی اونایی که سیاستمدارا نمیدونم شخصیت های مطرح و معروف دارن به استعانت میکنن به ساحر و جادوگر و 100% میگم این گونه است. شما دقت کنید مسابقه فوتبالی بود بین دو تا کشور آفریقایی بود، دروازه‌بان سحر و جادو کرده بود روی همون خط دروازه، هر چی میزدن گل نمیشد. یکی از بازیکن‌ها فهمیده بود یکی از مهاجمان دوید و اون جادو رو برداشت، اون چیزی که اونجا گذاشته بود، دروازه‌بان دنبالش در لحظه‌های آخر گل زدن وقتی بعد از اون جادو رو برداشته بود. نگاه کنید مردم امروزه برای ضربه زدن به دیگران به هر چیز متوسل میشن. حالا من چندین مثال شیخ براتون میزنم که یعنی از واقعیتی که به چشم خودم من دیدم و حالا خیلی از افراد میان وقتی که مثلا میبینه این حالت میگه شیخ اگر من با چشم خودم نمیدیدم باورم نمیشد و باور نمیکردم. افرادی هستن که یعنی واقعا وضعیت مادیشون خیلی خوبه، تجارتشون رو به راه، همه چی درست، حالا رقابت یا هر چیزی هست بین دو تاجر یا بین دو طرف مقابل، میاد و طرف مقابل رو میره جادو میکنه، سحر میکنه، میره نزد همون ساحر و ازش میخواد که بله من میخوایم فلانی رو مثلا کارش به هم بزنه، سحرش کنه. میاد سحر و جادو میکنن چند روش، یا اینکه میان دفن میکنن، مثلا نوشته ای چیزی هست میاد دفن میکنه، یا اینکه روی چیزی میخونه بیاد میپاشه و این شخص تمام مشتریهاش از بین میرن، یا میاد دم در مغازه تو مغازه وارد میشه، یا میاد تو مغازه اصلا میرن بیرون و هیچ خرید نمیکنن. چند وقت پیش تقریبا یه ماه پیش شخصی اومد پیش من گفت که من شیخ خیلی وضعم خوب بود، تجارتم خیلی رو برا بود، یه مرتبه دیدم همه چی به هم خورد، در عرض 2 ماه خلاص مجبور شدم مغازه رو ببندم. بله. خب ما روش خوندیم دیدیم متوجه شدیم بله سحر و جادو شده. خب اینها مسائلی است که واقعا خیلی خطرناکه انسان برای برادر مسلمان ضرر بخواهی. لا ضرر ولا ضرار. یعنی بس ضرر زدن. آیا این آیه‌ای که در قرآن کریم می‌فرماد ولا یفلح الساحر حیث اتی، آیا بحث این نیست که قدرت ساحر محدود و کمه و موفق نمیشه ساحر هر کاری بکنه؟ یعنی به هر حال یه آزار و اذیت‌هایی میرسونه ولی در نهایت دائمی نیست، در نهایت دائمی نیست و قوی هم نیست. بله 100% نگاه کنید، یعنی هر کاری ساحر بکنه درش رستگاری و موفقیت نیست. بعضی وقتا شیخ سحر که میشه یعنی برعکس نتیجه میده. سحر میشه برعکس نتیجه میده. یعنی چی کار میکنن؟ میاد مثلا شما میرید میگه برای فلانی سحر بکن، یا مثلا زنی میره پیش ساحر میگه طوری بکن که محبت شوهرم فقط برای من باشه، دیگه توجه به هیچ زنی دیگه نکنه. یه مرتبه ببینی این برعکس میشه. کار به جدایی و طلاق رو برعکس مینویسه. نه اصلا برعکس. اراده خدا چیست؟ بله درست. و ما هم بدارین به من احد الا باذن الله. بله. میگه ساحر نمیتونه به کسی ضرر بزنه مگر اینکه اراده خدا باشه. حالا بعضی وقت من برای مریضا میگم، میگه شیخ اگر اینطوری خداوند داره به ما ظلم میکنه. گفتم ظلم چیه مگه؟ میگم این در علم الهی بوده که این اتفاق میفته و اینها قدرتی ندارن مگر اینکه خداوند به اینها اجازه بده که
اراده خدا باشه که این اتفاق تنها ساحر هم نیست، یعنی در هیچ چیزی در این دنیا بدون اذن خداوند رخ نخواهد. یعنی ما این در علم الهی بوده. بر نفس کشیدنمون، بیماریمون، سلامتیمون، رزق و روزیمون همه رو به اذن الله صورت میگیره. این به اذن الله یعنی این هست چیزی خارج از ملک خداوند و قدرت خداوند رخ نمیده. خداوند همه رو میدونه و هر اتفاقی که بیفته خداوند هر اتفاقی که بیفته در محدوده و دایره اتفاق میفته که خداوند مقدر کرده. پس این تقدیرات الهی است و خب خداوند راه چاره به ما داده. خداوند راه چاره نگاه کنید چرا رسول خدا صلی الله علیه و میفرماند انسان باید اذکار صبحگاه و شامگاه بخونه؟ برای چیست؟ میگه شخصی رفت پیش حساب میرفت خواستگاری و یه دختر خانمی اصلا جوابش نمیده، قبول نمیکنه. رفت پیش ساحر و مبلغ هنگفتی هم داد که برای من اینو سر کن تا من با این ازدواج بکنم. یک هفته شد، 2 هفته شد، خبری نشد. رفت پیش گفت من همه پول دادم چرا کار نمیکنی؟ گفت والله اصلا نمیشه، اصلا یعنی مسافت خیلی تقریبا چند متر اصلا نمیشه نزدیک این بریم، اصلا نمیشه. بعد نگاه کنید رسول خدا صلی الله علیه و سلم وقتی میفرماند که ای بیت، اینا باید دقت کرد، یعنی این توجهاتی که یعنی دستوراتی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم به ما داده، ما اگر اینها رو دقت بکنیم و عمل کنیم هرگز این اتفاقات برای ما رخ نمیده. اگر هم کل ساحرین دنیا جمع بشن، میگه ای بیت تقرأ فی سوره البقره لا یقربه شیطان. فهمیدی؟ این خیلی مهمه. میگه هر منزلی که در اون سوره بقره خونده بشه شیطان نزدیک اون خونه نخواهد شد. لا یقربه، نمیتونه اصلا، یعنی اراده خدا اینه که این شیطان نمیتونه اصلا نزدیک چین خونه بشه. دیوار آهنین انگار کشیده شده. در احادیث دیگری ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماند که هر کسی که 2 آیه آخر سوره بقره رو هر شب بخونه، من قرأ آیتین من آخر سوره البقره فی لیلة کفتا، هر کس هر شب 2 آیه آخر سوره بقره که از آمن رسول شروع میشه بخونه تا آخر، کفتا، خداوند او رو کفایت میکنه از هر چیز. یعنی در حدیث دیگری ما داریم که این یعنی گنجی است از زیر عرش، یعنی این آیه گنجی است از زیر عرش. خب این وظیفه ماست که اینها رو یاد بدیم به فرزندانمون. بله. دقت کنیم در 2 آیه آخر سوره بقره، آیت الکرسی، 4 قلها، اینا خیلی مهمه در زندگی انسان ها. بله. خدا شده شیخ افراد میان من میگم سوره فلق رو بخون، میگه بلد نیستم. قل اعوذ، میگه بلد نیستم. بله. 40 سال 50 سال میگه سوره فلق بلد نیستم. تعجب میکنی سوره فلق بلد نیست؟ نه چطور مسلمانی هستی؟ به خدا نمیتونه، اصلا سوره فلق بلد نیست. حالا بهش بگو از فلان چیز مثل بلبل برات میگه. بله. تو میگی سوره فلق رو بخون، بعد میگه خب شیخ برای من مشکل. خب میگم شیخ یعنی برادر عزیز، تعامل صحیح، حالا تعامل صحیح با سحر و جادو چیه؟ بله. یا با ساحر. اولا در بعد اعتقاد تا چه اندازه ما باور داشته باشیم به اینکه این ساحر هست. از جهتی پیامبر میفرماید اون رو تصدیق نکنید، از جهتی نباید هم انکار کنیم. وجود سحر، چون همونطوری که جناب علی فرمودید خب خداوند فرموده ساحر وجود داره. ولی ما تا چه اندازه این رو بپذیریم؟ آیا اینکه پیامبر فرمود کسی که بره پیش ساحر و اون رو تصدیق کنه کافر میشه، به این معنی نیست که نباید سحر رو اصلا قبول داشت؟ نه اینکه قبول نداشت، قبول یعنی چیز واقعیتی که هست. بله. ولی این که ما بگیم که این دیگه قادر هست و قدرت داره و میتونه این ضرر رو به من برسونه، این یقین باید نداشته باشیم. باید یقین داشته باشیم که هر چیزی به امر خداست. بله. و ما با اراده خداوند، با اون چیزی که خداوند به ما دستور داده، اون توجهات دینی که به ما شده، اون دستوراتی که رسول اکرم صلی الله علیه و آله به ما داده و آیات و اذکاری که اومده، ما وقتی بخونیم این خودمون رو تحسین کردیم. میگه یک کتاب کوچیک میگه حصن المسلم، پناهگاه مسلمان، ترجمه هم شده به فارسی. بله.
این کل اذکار و اورادی که انسان در روزمره میخواد بخونه هستش. خب ما اگر واقعا میخواییم که زندگی خود رو تضمین بکنیم، آینده خود رو تضمین بکنیم، خودمون رو از شر شیاطین حفظ بکنیم، باید متوسل بشیم به اذکاری که وارد شده از رسول الله صلی الله علیه و آله. اینها را ما بخونیم با یقین کامل. شیخ افراد میان میگه شیخ من اذکار صبحگاه و شامگاه میخونم. من بهش میگم خب برادر یا خواهر چگونه میخونی؟ میگه من میخونم مثلا تو دلم میخونم. تو دل خوندن فایده نداره شیخ. مثلا میگه من میخونم ولی تو دلم میخونم. خب تو دل میخونی که اصلا فایده ای نداره. انسان وقتی میگه که قرأ، پیامبر صلی الله علیه و آله میگه من قرأ، یعنی کسی که بخونه. خوندن اینه که انسان با زبان بگه، یعنی تلفظ بکنی، نه اینکه تو دلت مثلا یه مروری بکنی. درست. این خوندن ارزشی نداره. یا بعضی افراد میگه من با صدای بلند میخونم. خب میگم خب وقتی شما میخونید، حالا توی خونت یا توی خیابون یه جایی مثلا برخورد میکنی به یکی از آشنایان، دوستان، اقوام، خویشانت، این معروفه که مثلا چشمش شوره مثلا، یا انسان حسودی است. بله. خب تو وقتی که با این برخورد میکنی چه حالتی به دست میده؟ میگه دلم میلرزه. خب همین کافیه. شما اون اذکار و آیاتی که خوندید اصلا با یقین نخوندید. 100% این گونه توجهات و این گونه فکری که ما داریم 100% شیخ انسان برخورد میکنه باشه. بله. و این اتفاق میفته برات، چون یقین نیست. پس ما باید اذکار رو شیخ طوری بخونیم که یقین داشته باشیم که اگر کل ساحرین دنیا جمع بشن یا کل حساد دنیا جمع بشن نمیتونن به ما اثری بزنن. بله. لو اجتمعت الانس والجن على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء الا بما كتب الله لك. یعنی اگر تمام انس و جن دنیا همه جمع بشن و بخوان به تو نفعی برسونن که خداوند برای تو ننوشته، نمیشه. بله. پس ما باید بپذیریم ساحر وجود داره، ولی معتقد باشیم که ساحر دروغگوه. بله. اون چیزی که ساحر میگه رو بگیم دروغه. دروغ. ساحر چیزی نمیدونه، آگاهی نداره، داره با دجل، با دروغ، با فریب، با بعضی از معلوماتی که از این طرف اون طرف جمع کرده مردم رو با اینها میفریبه. چطوری ممکنه؟ سوال اینجاست که آیا اصلا ممکن هست این چیزها که ساحر بتونه یک انسانی رو، یعنی باعث مرگ یک انسانی بشه و یا باعث بشه که یک انسانی رو از حیات ساقط کنه؟ برمیگردیم به این بعد از میان برنامه رو ببینید بینندگان عزیز. برمیگردیم به استودیو و در مورد سحر و جادو صحبت خواهیم کرد. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث امروز ما در مورد حرام بودن سحر جادو و شرک و کفر بودن اعتقاد و باور به این چیزی که ساحر و جادوگر میگوید صحبت کردیم که پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند که کسی که بره پیش ساحری و اون رو تأیید و تصدیق کند کافر شده است به اون چیزی که بر محمد نازل شده است و تصدیق کردن ساحر کفره. و اما وجود دارن. اینجا که شما فرمودید که آیا ساحر میتونه کاری بکنه یا باعث مرگ و ساقط شدن زندگی کسی بشه؟ بله. این و ما هم بدارین به من احد، یعنی اینا در چیز خداوندی است که یک نمونه سحرها هست شیخ که بهش میگن سحر اسود یا سحر سیاه. بله. یک مراسم خاصی خودشون دارن یا چیزهای خاصی استفاده میکنن اینها، و بعضی وقتا یک نوع از این سحرها باعث میشه که انسان رو نابود بکنه و کشنده است و ممکنه سحر یا اون جن باعث کشته شدن اون طرف مقابل بشه و این اتفاق میفته. اتفاقا یک 2 هفته قبل این اتفاق افتاد و اینجا تو همه خود امارات یکی به من زنگ زد و این مریض من روش میخونم، میگفت تو خواب دیدم که جن‌ها میگفتن که این به حساب خدامه تو نوکر تو رو ما خواهیم کشتش. میگه من تو خواب خواهش میکردم که نه نکشید اینا. گفت نه این باید بکشیم، خیلی کارهای خیری انجام میده، نفهم به پرندگان نفهم چی نه دونه میده، باید بکشیم اینا. میگه من خواهش میکردم، گفت نه باید بکشیم.
میگه خب من بیدار شدم اینا و بعد ظهر شد و من خسته بودم، گفتم من میرم میخوابم. میگه مرتبه سر و صدا شد اینا، قدامم دیدم صدا میزنه اینا، بلند شدم، دخترم داره فریاد میکنه، رفتم دیدم یه مرتبه یعنی 5 دقیقه طول نکشید گفت که مرد، تموم شد رفت. مثلا رنگش آبی شد، نفهم چطوری شد و خلاص شد رفت. یعنی در عرض 5 دقیقه میگه هیچ غمی نداشت، 5 دقیقه شد مرد. بله. پس جنیان ممکنه این قدرت رو داشته یا بتونن به وسیله این سحر و جادویی که میشه انسانها رو بکشن یا باعث نابودون هم بشن یا باعث از کار افتادن عضوی از اعضای بدن انسان بشه. چندین حالت برای خود من رخ ولی داده. در کل در شرع دستور داده شده است که اینها رو تایید و تصدیق نکنید. اینها رو در جامعه راه ندید. اینها نباید منتشر بشه در جامعه، کسی پیش ساحر و فالگیر نره. و در واقع زندگی هم واقعیت اینه که ما میدونیم خیلی ها هستن، حکومت ها و غیر حکومت ها بینشون دشمنی های شدیدی وجود داره، ولی اگه چنین چیزی بود خب پول کم که ندارن، چند تا ساحر عمده می آوردن میرفتن دشمنانشون رو یا مخالفینشون رو میکشتند. ولی اینجا ولی چنین چیزی رو نمیده، در حالی که اونها انسان های صالحی هم نیستن. میگم خب اینجا یقین انسان خیلی مهم میشه. شما اگر یعنی این ترس در وجود شما بیاد و این باور در شما یعنی حاصل بشه، اتفاقات میفته. پس انسان مؤمن باید این توجهات رو از سر خودش دور بکنه و توکل بکنه به خداوند. امروز من برای شما بگم که ساحران چگونه با چه ترفندی میان وارد میشن. مثلا وقتی یه بیمار مراجعه میکنه بهش میگه اسمت چیه، اسم مادرت چیه، و با این کار با این ترفند میره تمام اون اتفاقات گذشته این با حاضر کردن اون ساحران یعنی جنها و رؤسای جن، میگه که در مورد این شخص برای من بررسی کنید، هر اتفاقی تو زندگیش افتاده برای من بیارید. هر چی که گذشته اینها میتونن اخبارشو بیارن، هر چی که گذشته و اتفاق افتاده جنیان برای اون ساحر اخبارشو میارن و میاد به شما میگه، تمام اون اخبار شما میگه بله شما اینطوری شد، اینطوری شد. شما میگه همه اینا واقعیت داره. اینجاست که فریب شما میخورید و گول میخورید و یقین میکنید که بله این همه چی میدونه، این تمام غیبیات رو میدونه. از کجا فهمید که من اینطوری شدم؟ گذشته شما رو میارن اینا و با این ترفند انسانها رو به دام میاندازند. پس ما باید خیلی دقت بکنیم، هر چی که ساحر میگه ما به هیچ عنوان اونها رو تصدیق نکنیم و به همین خاطر که رسول میگه که فصدقه بما فقط کفر، اگر ما تصدیق بکنیم این گفتهاشو کفر ورزیدیم. پس تصدیق کردن اینها اصلا نباید اونها رو تصدیق بکنیم، اصلا توجهی به حرفای اینا نکنیم. ما خداوند داریم، قادر یکتا داریم، اون چیزی که خداوندی که تمام خلائق در دست اوست. پس ما باید پناه ببریم به خدای یکتا و از خداوند کمک بجوییم. اینجاست که ما میتونیم موفق بشیم در زندگی و ساحر هرگز نمیتونه برای ما کاری بکنه. بله. بریم سراغ این که اشاره هم کردید، بحث این که طالع بینی و نجوم و ستاره و نمیدونم این چیزها رو هم یه بار دیگه اشاره بفرمایید. بله، از جمله چیزهایی که زیر مجموعه سحر است، طالع بینی، فال بینی، غیب گویی، همون آینده خبر دادن که اینطوری میشه، اینا همه چیزهاییه که جزو سحر به حساب میاد و شرک است. و همون حتی هیپنوتیزم کردن، مثلا افراد میان یکی رو خواب میکنه و برات میگه که اینطوری، اینا هم باز یک نوع به حساب زیر مجموعه سحر است. و همچنین اون چیزی که به حساب شما هم فرمودید در اول، خبر دادن از چیزهای گم شده. ولی هیپنوتیزم یک یعنی آلیت و ادواتی که به کار برده میشه چیز دجلبازی نیست، بلکه از توانایی‌های درونی خود شخص برای اینکه خودش رو، نه اینکه اینو بفرستن چیزایی بیاره، برای اینکه یک جهتش طبیه، برای اینکه بفهمن انسان یک گیری داره، یک انسان مریضه، یه بیماری داره، این بیماریش ریشه در گذشته اون داره،
این رو برمیگردونن به گذشته از لحاظ روانی. در ذاکره انسان، در حافظه انسان همه چیز ثبته. خداوند چنین انسان رو آفریده که همه چیز ضبط و ثبت شده هست، ولی الان حاضر نیست. اینو برمیگردونن استحضار گذشته خودشه که پی ببرن کجا خللش کجاست، کجا آسیب دیده تا اون رو علاج کنن. در این مقدار فکر نکنم مشکل خاصی باشه. نه، بعضی جاهاست که یعنی توسلی درش هست، یک نمونه، یعنی یک مقداری از اون، یعنی چیزهایی که خطاهایی صورت میگیره که ما دقیق است و ما استفاده غلط کردن از اون شاید این باعث میشه، ولی در اصل یک وسیله ممکنه میگم بعضی چیزا بعضی جاها ممکنه. دیگه یکی مسئله‌ای که میخواستم در موردش صحبت کنم، حالا از ذهنم رفت که چی میخواستم بگم. بله. در مورد همون تعدادی از چیزهایی که مربوط به سحر اینا میشه. حالا شاید یادم بیاد که این خیلی مهم بود، ولی خود دیگه از ذهنم اصلا اشکال نداره. بله، میریم روی مسائل دیگری که اینجا یادم اومد. موضوع اینه که در حدیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید، میگه ساحر از 100 حرفش، یعنی جنیان از 100 حرف یک حرف صادقه و 99 حرفش دروغه. این ما باید دقت بکنیم. افراد یعنی ضعیف الایمان مثلا میاد همون یک حرف، و اگر اتفاقی افتاد همون یک حرف رو میگیره، 99 حرف رو که دیگه چیه که دروغه، همون یه اتفاقی خوب همون دیگه همونو میگیره، میگه بله این حرفش راست، این حرفش راست. حالا نگاه کنید بعضی چیزا مثلا ما میگیم که فلانی، حالا این تو رسم تو ایران فلانی مثلا فلان امام فلان چی شفا میده. حالا ممکنه یک اتفاقی همینطوری افتاده دیگه مردم خلاص متوجه دیگه این دیگه هست و نیست، شفا در دست اینه. بله. خب اینا اتفاقاتیه، یه چیز اتفاق افتاده. بحث پیشگویی رو مطرح کردید. پیشگویی ما جزو این قرار میگیره یا انواعی از اون درسته اگر بر روی یک اصول علمی باشه؟ والا پیشگویی کلا از نظر علمی چیزی نیست که مثلا ما بگیم که فلانی از نظر علمی میتونه پیشگویی بکنه. اینم جزء همون پیشگویی استنتاجاتی است که یک مقدماتی از روی یک مقدماتی یک چیزهایی رو پیشگویی به این معنی نیست که یقینیه. به این معنی است که این مثل فرموله، این حوادث که رخ میده نتیجهش این خواهد شد. مثلا این یک بیماری داره منتشر میشه، این بیماری اگر از یک نسبت اینقدری بالاتر رفت، اون تبدیل میشه به اپیدمی. اون تبدیل شد به اپیدمی در یک کشوری که امکانات وجود نداره، وسایل وجود نداره. مثلا میگن در فلان کشور اگه وارد بشه اینقدر احتمالاً کشته میده. این پیشگویی روی اصولیه میدونه. اون نیست که من این یقینی نیست. مثلا پیشگویی باران باریدن. باران مثلا فردا احتمالاً به اذن الله باران میباره. با توجه به رصد میکنن، حرکت ابرار رو رصد میکنن، تراکم ابرار رو رصد میکنن، بادهایی که داره میوزه یا بادهای موسمی که وجود داره رو در رصد میکنن. اینا وقتی که رصد میکنن، فشاری که روی تراکم ابر در یه جای خاصی قرار میگیره، میگن فردا باران احتمالاً در فلان منطقه میباره، بازم میبینیم میباره. این یه چیز علمیه. بعد میگم اینها در اون اشکالی نیست، یعنی که از نظر علمی انسان بگه و میگه احتمال داره، و اینم شاید به قولن احتمال ممکن اتفاق بیفته، ممکن نیفته. و اینم نگاه کنید خداوند نفی نکرده در اون چیزی که ان الله عنده علم الساعه و یعلم الغیب و ما تدری نفس بأی ارض تموت. یعنی بعضی چیزا رو یعنی میگه که و ینزل الغیث. بله. اینجا رو یعنی خداوند چیز نکرده، تاکید نکرده، میگه باران رو میفرسته. ممکنه بعضیا باشن که یعنی احتمال بدن که ولی علم آخر و نهایی و قطعیش دست خداونده. میگم این یعنی و یعلم ما فی الارحام. امروز علم پزشکی نشون میده که مثلا این دختر یا پسر نگاه کن انکار نکرده. اونجا میگه ان الله عنده، فقط نزد خداوند علم غیب. و ما تدری، نگاه کنید، نفس ماذا تکسب غدا. هیچ که نمیدونه که فردا چی براش اتفاق میفته. هیچ که نمیتونه اینم بدونه. و کسی بیاد بگه که فردا برای تو این اتفاق میفته، این دروغ میگه. بله. ولی میگه و یعلم ما فی الارحام ینزل الغیث. اینجا تاکید نکرده.
پس بعضی چیزها شیخ ممکنه انسان از نظر علمی بتونه پیش بینی بکنه، بله، ولی نه من در آورد. اصول علمی، بله. اونایی که اصول علمی داره، اصول بله. دقیقی داره. البته خب همه، حتی اونیم که اصول علمی داره همیشه اونطوری نمیشه. خیلی چیزا هست از انسان. من یادم من تو بندر عباس بودم شیخ، یعنی اخبار رو داشتیم میگرفتیم که میگفت که هوای استان امروز نیمه ابری است، داشت یه طور بارون میبارید که اصلا نمیتونی اصلا سر بیرون بکنی. این چیزاست که یعنی احتمالات هست شیخ. بله همیشه همینطوره. یعنی حتی اونی هم که ما علم انسان محدوده، اونی هم که علمی از روی علم داره صحبت میکنه، با توجه به اینکه علم انسان محدود و دید ما تا جایی میرسه. همه چیز ما محدوده، دیدن ما محدوده، شنیدن ما محدوده، لمس ما محدوده و توانایی قدرت انسان هم محدوده. در نتیجه در همین محدودیت ها گاهن پیشگویی هایی میکنن، با توجه به استنتاجاتی میکنن که گاهن صحیح و گاهن غلط است. ولی اگه کسی معتقد باشه یا بدون علم صحبت بکنه، بخواد در مورد غیب حرف بزنه، گناه و معصیت مرتکب شده. یک کوتاه صحبت بکنید، بفرمایید در مورد آیا تفاعل به خیر و تشاؤم چطوریه؟ بله. وقت ما پایان رسیده، اشکال نداره. هفته آینده باز درست در نیست وقت که مثلا ما تفاعل بکنیم و فال بد زدن، فال خوب، این یعنی از نظر اسلامی باز مشکل داره. بسیار متشکرم. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. از حضورتون جناب شیخ محمد رسول و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. خداوند رو می‌خوانم که به همه ما توفیق عبادت و طاعت خالصانه رو عنایت بفرمایید. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.